سلام دوستان، امروز اومدم با دستور تهیه مارمالاد توت فرنگی و بلوبری. موادی که لازم هست: نیم کیلو توت فرنگی، 250 گرم بلوبری، نیم کیلو شکر و 2 قاشق غذاخوری آب لیمو. توت فرنگی ها رو از قبل کاملا میشوریم و میذاریم که خشک بشن. بعد اونها رو به هر اندازه که دوست داریم خردشون میکنیم. وزن توت فرنگی های خرد شده‌مون باید 500 گرم باشه. مرحله بعد توت فرنگی ها رو داخل یک ظرف یا یک قابلمه می‌ریزیم و لابلای توت فرنگی ها شکر می‌پاشیم. چند ساعت بهش زمان میدیم تا شکرها آب بشه و توت فرنگیمون آب بندازه. وقتی که توت فرنگی آب انداخت، توی این مرحله ظرف توت فرنگی رو روی حرارت ملایم قرار میدیم و 250 گرم بلوبری رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم کاملا بپزن. نباید در قابلمه رو بذاریم چون باعث تیره و کدر شدن رنگ مارمالادمون میشه. هنگام پخت تا جایی که میشه کف روی مارمالاد رو میگیریم. وقتی موادمون کاملا پخت و شربتش قوام اومد، با میکسر اونها رو میکس میکنیم که حالت خمیری پیدا بکنه. بعد بهش 2 قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه میکنیم و در آخر بعد از 1-2 جوش از روی حرارت برش میداریم و میذاریم کاملا خنک و سرد بشه. وقتی که مارمالادمون سرد شد، درون ظرف مناسبش میریزیم. فقط ظرفامون رو باید از قبل استریل کرده باشیم. امیدوارم که لذت برده باشید و شما همین مارمالاد خوشمزه رو درست کنید. نوش جانتون.